اکنون که تیغ‌ها خاموش شدند و خشم جای خود را به نجوای نسیم داده، اکنون که آتش در دل خاکستر صلح خوابیده، زمان آن است که دلها به سوی نور بازگردد. سرزمین من پس از فریاد و خون لب به خاموشی گشوده که بوی رهایی می‌دهد، نه به خاطر فراموشی درد، بلکه برای بیداری دوباره روح. من در میانه ویرانی هنوز زنده‌ام، نه فقط زنده، بلکه بیدار، با نوری در سینه که هیچ بمبی خاموشش نکرد. و امروز زیر این آسمان آبی، پس از طوفان، به یاد همه آنانی که رفتند، نفسم را با عشق به جهان هم فرکانس می کنم. باشد که این صلح نه فقط در مرزها، که در ذهنها و دلها نیز برقرار شد.